در نمد دوختن زن عرب سبوی آب باران را و مهر نهادن بر وی از غایت اعتقاد عرب. مرد گفت آوری سبو را سر ببند، هین که این هدیه است ما را سودمند. در نمد در دوز تو این کوزه را، تا گشایت شه به هدیه روزه را. کین چنین اندر همه آفاق نیست، جز رحیق و مایه ازواق نیست. زان که ایشان زابهای تلخ و شور، دایمان پر علتند و نیم کور. مرغ آب شور باشد مسکنش، او چه داند جای آب روشنش. این که اندر چشمه شور است جاد، تو چه دانی شط و جیهون و فرات. ای تو نارسته از این فانی رباط، تو چه دانی محو و سکر و انبساط. ور بدانی نقلت از آب و از جد است، پیش تو این نام ها چون ابجد است. ابجد و هو ز چه فاش است و پدید، بر همه طفلان و معنی بس بعید. پس سبو برداشت آن مرد عرب، در سفر شد می کشیدش روز و شب. بر سبو لرزان بود از آفات دهر، هم کشیدش از بیابان تا به شهر. زن مسلا باز کرده از نیاز، رب سلمون ورد کرده در نماز. که نگه دار آب ما را از خسان، یا ربان گوهر بدان دریا رسان. گرچه شویم آیه هست و پرفن است، لیک گوهر را هزاران دشمن است. خود چه باشد گوهر آب کوثر است، خود چه باشد گوهر آب کوثر است. قطره زین است کسل گوهر است. از دعاهای زن و زاری او، و از غم مرد و گرانباری او. سالم از دوزان و از آسیب سنگ، برد تا دارالخلافه بیدرنگ. دید درگاهی پر از انعامها، اهل حاجت گستریده دامها. دم به دم هر سوی صاحب حاجتی، یافته زان در عطا و خلعتی. بحر گبر و مؤمن و زیبا و زشت، همچه خورشید و مطر نیچون بهشت. دید قومی در نظر آراسته، قوم دیگر منتظر برخواسته. خاص و عامه از سلیمان تا به مور، زنده گشته چون جهان از نفخ سور. اهل صورت در جواهر بافته، اهل معنی بحر معنی یافته. آن که بی همت چه با همت شده، وان که با همت چه با نعمت شده.